سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با یک گیم پلی دیگه در خدمت شما هستم. بازی جذاب فانتزی متروپولیس که قبلا هم آنباکسش رو با هم دیدیم و هم آموزش بازی رو که لینکاش روی صفحه میاد و میتونید بهشون دسترسی پیدا کنید. من امروز با پرستوی گیم پلی 2 نفره رو ضبط کردیم که با هم دیگه میبینیم. فقط همینطور که ما در حین بازی فانتزی متروپولیس بودیم، دوستان همسایه ما در حال بازی جدی و واقعی فانتزی تهران بودن. بنابراین اگر که شما صدای ساخت و ساز رو در هنگام ضبط ویدیو ما میشنوید، من پیشاپیش از شما عذرخواهی میکنم. من سعی کردم که تا حد امکانی صداها رو برطرف کنم، ولی ممکنه که همچنان صداهایی رو در پس زمینه ما بشنوید. بریم بدون معطلی بازی فانتزی متروپولیس رو و گیم پلیش رو ببینیم. بورد گیم باکس. خب ما چیدمان رو برای 2 نفر انجام دادیم. بخشی از چیدمانمون که همراه شما انجام خواهیم داد. قبلش من این توضیح رو بدم که شما صورت‌های ما رو در بالای تصویر میتونید ببینید و دنبال کنید امتیازات ما رو که شامل پرستیژ هست با علامت ستاره و پاپولیشن هست با علامت آدمک در طول بازی و در طول سالهای بازی. و این توضیح رو هم مجدد بدم که هدف بازی و در واقع شرط برد این هستش که ما بتونیم تو اون قطعه زمینی که در وسط شهر هست ساختمان‌های مختلف رو بسازیم و به تبع اون ساخت و ساز امتیازاتی رو بگیریم که شامل پرستیژ و پاپولیشن میشه. برای بقیه ستاپ من اول باید با کارت‌های روی سال اول بازار بازی رو در واقع سال اول تشکیل بدم به این ترتیب و بعد هم با توجه به 6 تا سندی که اول بازی به هر کدوممون داده شده نشانگرامون رو روی نقشه مشخص کنیم. ببینیم که شانس با همون یار بوده یا نه. تا اینجا که خیلی پخش همه چیز. خب من یه خونه دوتایی اونجا ظاهرا دارم. خوش به حالت واقعا. و همین فقط. من هیچ خونه دوتایی ندارم و همه چیز برای من پراکنده است. خب حالا برای اینکه ببینیم که کی باید بازی رو شروع کنه طبق معمول از تاس استفاده میکنیم. تو اول بنویس. بله. 80 و 90 بله. قطعا تا اولی. منم همون. تو هم 90. خب دوباره باید بنویسیم. من این دفعه 56 و پرستو 78. برای این پرستو میشه فرست پلیر. تو که میاد اینجا پرستو 5 سکه میگیره و من 6 سکه. خب اول یه نگاهی به بازار بندازیم ببینیم چه چیزی داره. 100%. سخت‌ترین قسمتش همین اولشه. کلا انتخاب این کارت خیلی همیشه سخته. از اونجایی که من خیلی همه جای نقشه نشانگر دارم یکم سخته همه رو بررسی کردم. خب برای شروع من 3 تا میدم و افتری رو میخرم. خب منم به برکت این خرید شما 6 تا میدم و سیتری رو میگیرم. به من کمک کردی که بتونم بدونیم که پول اضافه‌ای بخوام این خرید رو انجام بدم. من این کام میگیرم 5 تا. من یه ساختمون میسازم، ساختمون کامرشیال که این کام به من خواهد داد. به این ترتیب من از این بعد 7 سکه این کام خواهم گرفت. منم یه ساختمون کامرشیال میسازم. 1 سکه میسازی. خب من قاعدتا این کام میگیرم. خب بذار من بازار رو بررسی کنم ببینم که من 3 تا سکه میدم و 36 رو میخرم. خب ما چی بخریم؟ خیلی راضی نیستم از بازار. من ترجیح میدم که 3 سکه بدم و G5 رو بگیرم.
و یک نشانگر رو بذارم اینجا. منم 3 تا سکه میدم و C5 رو میخرم. بله. من اینو میذارم اینجا. خب من این کام میگیرم. قبل از اینکه من این کام بگیرم ترجیح میدم که اینو بذارم اینجا. خیلی باید حواسمون باشه که نشانگرمون تموم نشده باشه. بله، چون در صورت نمیتونیم دیگه زمینی بخریم. خب من ترجیح میدم که 6 سکه بدم و دیوان رو بخرم. خب من این کام میگیرم 6 تا در واقع. منم این کام میگیرم 7. من 3 تا سکه میدم و B5 رو میخرم. آخرین کارت سال اول هم رو شد. منم 4 تا سکه میدم و D2 رو میخرم. من 3 تا سکه میدم و F4 رو میخرم. متشکرم. خب منم 6 تا سکه میدم. همش سکه‌های زیاد میدی، دقت کردی؟ A2 رو میخرم. من 6 تا این کام میگیرم. 6 تا این کام میگیرم. خب من ترجیح میدم که اون ساختمون کامرشیالم رو با یک ساختمون بزرگتر پاپولیشن، در واقع با یه ساختمون بزرگتر رزیدنتال عوض کنم، به این ترتیب که من این دوتا نشانگر و این ساختمون رو برمیدارم، این ساختمون رزیدنتال رو میذارم اینجا و این کیوب هم برمیگرده به این سمت و البته که این ساختمون هم برمیگرده سرش. از این بعد پس این کام همون 5 تا رو میگیری؟ بله دقیقا، من این کام هم برگشت به 5 تا. خب با این حساب من 3 تا سکه میدم و F2 رو میخرم. F2. خب فکر کنم که الان شاید منطقی باشه که من یه ساختمون کامرشیال بذارم جای این دو تا نشانگر که یه مقدار این کام رو ببرم بالاتر. من 2 تا سکه میدم و B6 رو میخرم. B6. من این کام میگیرم 6 تا. منم الان میخوام این ساختمون رو با این کیوب رو بردارم یه ساختمون بزرگتر جاش بذارم. یه ساختمون کامرشیال بزرگتر. بله. خب من این کام میگیرم 6 تا. من 2 تا سکه میدم و B7 رو میخرم. و سال رو تموم میکنیم. هر کدوممون الان میتونیم یه کار انجام بدیم، درسته؟ در واقع یکی از این دوتا اقدام رو یا ساختن یک ساختمون و یا گرفتن این کام. من این کام رو ترجیح میدم 6 تا این کام میگیرم. خب منم این ساختمون رزیدنتال 4 تایی رو با این عوض میکنم و اینم میذارم اینجا. خب پس و تمام. خب سال اول تموم شد. برای امتیاز شماری سال اول باید رجوع کنیم به این قسمت راهنمایی که در زیر کارتا هست. اولین چیزی که باید شمرده بشه ساختمان‌های کامرشیال هست. پرستو یک ساختمون در واقع 3 قسمتی داره که 2 تا سکه نصیبش میکنه و 3 تا در واقع تو قسمت پرستیژ جلو میره. من یک ساختمان 1 سکه‌ای دارم، برای من 1 سکه دریافت میکنم و 2 تا در قسمت پرستیژ میرم جلو. چیز دیگه ای که باید تعیین بکنیم الان امتیازش رو ساختمان‌های سیویک هست که ما هیچ کدوم ساختمانی نساختیم، برای این قسمت رو رد میکنیم. میرسیم به قسمت مهم رزیدنتال. هم پرستو و هم من هر دو یک ساختمانی داریم که 6 تا در واقع پاپولیشن بهمون میده، برای هر دو در یک موقعیت قرار میگیریم.
توی این حالت که تای میشیم، در واقع برابر میشیم، هر دو این امتیاز مشخص رو که این پایین هر سال ذکر شده رو دریافت میکنیم. بنابراین الان هر کدوممون 10 امتیاز در قسمت پرستیژ میریم جلو. این 10 امتیاز شامل 6 پاپولیشن به علاوه این 4 امتیازی که اینجا هست. این میشه امتیاز شماری سال اول. بریم من بازار سال دوم رو تشکیل بدم و سال 2 رو شروع کنیم. کی باید سال 2 رو اول شروع کنه؟ خیلی متشکرم که اینو گفتید. هر کسی که آخرین خرید رو داشته، نفر مقابل در واقع یا نفر سمت چپش فرست پلیر دور بعد میشه. چون آخرین کارت رو پرستو گرفته، من میشم شروع کننده سال دوم. بریم که سال دوم رو شروع کنیم. بورد گیم باکس. خب ما بازار سال دوم رو تشکیل دادیم، بریم که شروع کنیم و من باید شروع کنم. اول یه نگاهی بندازیم ببینیم چه چیزهایی در واقع موجود هست و میشه روشون مانور داد. خب من فکر میکنم که 4 سکه بدم و G4 رو برای شروع بگیرم و نشانگرم رو بذارم روی قسمت G4. منم 2 تا سکه میدم و F6 رو میخرم. F6. من چون کلا به زمین های گرون قیمت علاقه دارم، بنابراین باید 8 پولم سکه داری ماشاءالله بدم و G6 رو بگیرم و این قسمت رو قرق کنی مال خودم کنم. خب من چون دیگه هیچ نشانگری ندارم و سندش نمیتونم هیچ ساختمون جدیدی رو بسازم. خیلی چیز بدی. در واقع هیچ سند جدیدی رو بخرم. خب من الان این 3 تا کیوب رو با این عوض میکنم. همه چیز زدم برام. خب خیلی تصمیم گیری سختی واقعا. من دارم فکر میکنم که باید دقیقا چه کاری انجام بدم. من 4 سکه میدم و سیوان رو میخرم. خب من این کام میگیرم 7 تا در واقع دریافت میکنم. خب من این 4 تا رو با این ساختمان 4 تایی کامرشیال عوض میکنم و این 4 نشانگرم برمیگرده پیشم. من از این به بعد 9 سکه این کام میگیرم. بود واقعا. من 2 تا سکه میدم و F7 و F7 رو در واقع میگیرم. خب من 4 سکه نهاییم رو میدم و B4 رو میخرم. آخرین کارت سال دوم. بله آخرین کارت سال دوم. اجازه بده که من یه مقدار فکر کنم. حتما. من 3 تا سکه میدم و B5 رو میگیرم. من 9 سکه این کام میگیرم. من 2 تا سکه میدم و E5 رو میخرم. E5. خب من 6 سکه میدم و B3 رو میگیرم. خب من 7 تا این کام میگیرم. خب 3 تا کارت مونده، باید ببینیم که کدومش چه صورتی میشه خرید. من شاید تصمیم بگیرم که 2 تا بدم و D6 رو بگیرم. من میخوام این ساختمون رو و کیوب پایینش رو با این ساختمون عوض کنم. به این ترتیب یهو پاپولیشنت رشد خیلی عجیب غریبی داشت. خب من فکر میکنم که این ساختمان رزیدنتال رو ساختمان سیویک رو بذارم جای این دوتایی که اینجا هست و اینا رو برگردونم.
من باید فکر کنم که چه کاری مناسبه انجام. من 3 تا میدم و C7 رو میگیرم. C7 من 9 تا اینکام میگیرم. منم 7 تا اینکام میگیرم. و من 2 تا سکه میدم و A6 رو به این ترتیب میخرم و حالا باز هر کدومون میتونیم یک اکشن دیگه انجام بدیم. خب من این رو میذارم در این قسمت. اوکی باشه. خب الان در واقع تو موقعیت برابر قرار گرفتیم، چون اون امتیازی که من از اون ساختمون ها میتونستم بگیرم، پرستو هم دقیقا عیناً همون امتیاز رو میگیره. خب من این کام میگیرم. در واقع حرکت نهایی تو با این کام. دقیقا من مجدد 9 تا این کام میگیرم. خب باید بریم سراغ امتیاز شماری سال دوم. مجدد مراجعه میکنیم به اینجا. همینطور از ساختمان کامرشیال شروع میکنیم. پرستو 2 سکه میگیره و 3 تا امتیاز پرستیژ. من 4 سکه میگیرم و 7 امتیاز پرستیژ. در قسمت دوم که سیویک هست، هر دومون یک ساختمون ساختیم و هر دو از در واقع شهروندانی که در ساختمان‌های رزیدنتالی کنارش هستن امتیاز میگیریم و هر دو 12 امتیاز میگیریم. در قسمت بعد میریم سراغ پاپولیشن که فکر کنم پرستو با اختلاف خیلی زیاد از من میفته جلو. و من 6. من همونجا موندم. آره. خب بنابراین امتیاز بونس این قسمت رو پرستو میگیره. پرستو 12 به علاوه 7 19 امتیاز میره جلو و من به اندازه پاپولیشن پرستو میرم جلو، یعنی 12 امتیاز. بسیار خوب. خب اینم از سال دوم. بریم من بازار سال سوم رو تشکیل بدم و دور نهایی رو بازی رو با هم طی بکنیم. چون من آخرین کارت رو خریدم، برای من در دور بعدی پرستو میشه فرست پلیر. بریم که سال سوم با هم دیگه داشته باشیم. بورد گیم باکس. من بازار سال سوم رو تشکیل دادم و بریم که دور نهایی بازی رو شروع کنیم. خیلی خوب. من 3 تا سکه میدم و D7 رو میخرم. بسیار خوب. خب منم 4 تا سکه میدم و B1 رو میگیرم. خب بذار یه نگاهی بندازیم به من 8 تا سکه میدم و D4 رو میخرم. ریخت و پاش کردم. خب منم 10 تا سکه میدم برای که از این ریخت و پاش عقب نمونم و A5 رو میگیرم. خیلی خب من اینکام میگیرم 7 تا. منم 9 تا اینکام میگیرم. خب اینجا یه تصمیم سختیه. من الان دیگه نمیتونم، چون نشانگر ندارم نمیتونم. چه جالب، منم همینطور. زمین جدیدی بخرم. باید تصمیم بگیرم که چه کاری درسته. از اون تصمیمای سخته ها. خب من میام اینجا و اینو میزنم. خیلی خوب و منم یه حرکت تقریبا مشابه انجام میدم. خب ببینیم بازار چی میگه بهمون. بله. من 4 تا میدم و E4 رو میخرم. E4. خب منم مثل همیشه میرم سراغ زمین های گرون قیمت. 8 تا میدم و A1 رو میخرم. و آخرین کارت سال سوم هم رو شد. من اینکام میگیرم 7 تا. 7 تا اینکام. در وسط زمین من تقریبا هیچ شانسی ندارم. خیلی اوضاع خوبی نیست.
جالبه تو این دفعه اکثر خونه هایی که خریدی اطراف زمینه. آره. به نظرت کی مقصره؟ نه ولی واقعا جالب بازی هر دفعه آدم باید به یه چیزی توجه کنه که مثلا بهتره که اون پراکنده بودن خونه ها رو داشته باشه. خب من همین الان متوجه شدم که کلاه خیلی گشادی سرم رفت، در واقع اشتباهی کردم و همه برنامه‌هام به هم ریخت، ولی اشکال نداره. خب من این نوارجو می‌ساختم. این دوتا رو میذاریم اینجا. من 10 تا میدم و اصلا باورم نمیشه. آره من هیچ وقت انقدر خرج نمی‌کنم. من برای اینکه دووم بیارم با اون پاپولیشنی که تو داری، این ساختمان سیویک رو میذارم اینجا. خب من الان این ساختمان سیویک رو میذارم اینجا. به طور مشخص من اوضاعم خوب نیست. خب من میام و 2 تا 3 تا سکه میدم و G2 رو میخرم. خب شاید بهتر باشه که من این کام بگیرم 7 تا. من 4 تا میدم و F1 رو میخرم. خب دقیقا سخت ترین تصمیمات بازی همین 1 2 رو آخر. من 3 تا سکه میگم و A7 رو میخرم. A7. خب من برای اینکه خیلی از پاپولیشن از تو عقب نیفتم، البته میدونم که تو قاعدتا جبرانش میکنی، ولی من دیگه تنها تلاش که میتونم بکنم اینه که یک خونه 3 تایی بذارم اینجا. الان تو قطعا از پاپولیشن از من خیلی جلوتری. یعنی نه، جهت اطلاع من فقط الان عرض کنم که نه، برابری منم با هم دیگه. پاپولیشن منم با هم برابره. منتها تو فرصت داری که جبران کنی، من ندارم. من اینو میذارم اینجا. خب پس تو A7 رو خریدی درسته؟ بله. ولی نشانگری نداری رو صفحه. باشه یادم رفت. مرسی که گفتی. خواهش میکنم و من فکر میکنم که بازی رو تمام کنی؟ نه 2 تا کارت دیگه هستن. یه ساختمان سیویک بذارم اینجا. خب منم صبر کن. این همون چیزی تایلی هستش که از ساختمان‌های سیویک کنارش امتیاز میگیره. من اینو میذارم اینجا. من این کام میگیرم همچنان 9 تا. من اینو میذارم اینجا. من فکر میکنم که هیچ فکری ندارم. خب چرا، من 2 تا میدم و G3 رو میخرم با عنوان احتمالا آخرین ساختمانی که میخرم. خب من این ساختمان رو میسازم اینجا. خب قاعدتا پرستو با این پاپولیشنی که داره میبره جلو، من دیگه دستم به هیچ جا بند نیست. خب من یه دونه ساختمان سیویک میذارم اینجا که حداقل یه امتیازکی از اون چه حرکت هوشمندانه. من 2 تا سکه میدم
و آخرین کارت رو میخره و هر کدومون حالا فرصت داریم که یک حرکت دیگه انجام بدیم. من به پاپولیشن پرستو نمیرسم برای اینکه الان پرستو 12 و 16 و 18 و 19 پاپولیشن داره. من 16 تا دارم. نه من 16 تا دارم. راست میگی. من 16 تا دارم. من بزرگتر نتونستم بسازم. برای حتی اگر یه دونه ساختمونم بسازم خیلی دردی روا نمیکنه. یه دونه هم بیشتر ندارم. تو اونجا چی میتونیم بسازیم؟ ساختمان سیویک کنارش شاید بهتر باشه. خب منم با عنوان حرکت آخر اینو میسازم که دیگه پرستو کند اینجا و رفت جلو. خب اینم از سال آخر بازی. بریم طبق همیشه این برگه‌ای که اینجا هست، در واقع این راهنمایی که اینجا هست رو انجام بدیم و بریم سراغ امتیاز شماری. توی قسمت اول اگر که شما سندی رو خریده باشید ولی ساختمانی درش نساخته باشید، به ازای هر کدوم از اون نشانگرهاتون یک امتیاز میگیرید که خب اینجا ما هیچ کدوم همچین شرایطی رو نداریم. در ادامه میریم سراغ ساختمان‌های کامرشیال. این سری دیگه سکه‌ای به درد ما نخواهد خورد، بنابراین من که حالا ساختمان کامرشیال بیشتری دارم 3 امتیاز به علاوه 5 امتیاز 8 امتیاز 9 امتیاز و 11 امتیاز از ساختمان‌های کامرشیال هم میگیرم. پرستو همینطور 5 امتیاز از ساختمان‌های کامرشیالش میگیره. توی قسمت بعد میریم سراغ ساختمان‌های سیویک که رقابت خیلی تنگاتنگی هست. اینجا قشنگه. دقیقاً. بریم سراغ ساختمان‌های پرستو. پرستوی ساختمان سیویک اینجا داره که به ازای در واقع هر دو شهروندی که در ساختمان‌های مجاورش هست امتیاز میگیره که اینجا 1 6 و 1 4 هست. 5 امتیاز اینجا میگیره. یه ساختمون فوق‌العاده ارزشمند اینجا داره که 6 12 و 2 14 امتیاز از این قسمت میگیره. و یک ساختمان سیویک دیگری داره در اینجا که به ازای ساختمان‌هایی که کنارش هست امتیاز میگیره که 1 2 3 4 و 5 امتیاز هم از اینجا میگیره. یه ساختمان سیویک دیگر هم اینجا داره که به ازای ساختمان‌های سیویک دیگری که در کنارش هست امتیاز میگیره که 2 تا هست، برای 4 امتیاز هم از این قسمت میگیره که فوق‌العاده بود. خب من یک ساختمان سیویک اینجا دارم که به ازای هر دو شهروند در کنارش امتیاز میگیره. 8 تا شهروند هست، برای 4 امتیاز از اونجا میگیرم. 2 امتیاز به خاطر این تایلی که اینجا دارم که به ازای ساختمان سیویک کنارش امتیاز میده. یه دونه ساختمان سیویک اینجا دارم که 10 امتیاز بهم خواهد داد. 10 امتیاز این هم هست. 16 امتیاز. چقدر خوب، خیلی خوشحال شدم، متشکرم. 16 امتیاز. یک ساختمان سیویک اینجا دارم که 5 امتیاز بهم میده به ازای سکه هایی که در اطرافم هست. و یک ساختمان دیگه اینجا دارم که 1 2 3 و 4 امتیاز بهم میده. و به این ترتیب بله منتها شما الان با اختلاف بسیار زیاد میفتی جلو. تکلیف ساختمان سیویک مشخص شد. میریم در قسمت انتهایی که ساختمان رزیدنتال هست و پاپولیشن. من 21 دارم. 21. من 10 تا 16 تا و 16 تا. خب پرستو امتیاز بونس این قسمت رو میگیره 10 امتیاز. 21 که خیلی پاپولیشن زیادی هست و 10 میشه 31 امتیاز میره جلو. در واقع 111 تا. و من به عرض پاپولیشن پرستو امتیاز میگیرم که 21 هست و تمام. خب به این ترتیب پس من با 106 امتیاز و پرستو با 111 امتیاز بازی رو تمام کردیم و پرستو برنده بازی شد. پرستو نظرت رو در مورد بازی لطفاً بگو. راستش به نظر من بازی خیلی چالشیه، از این بابت که هر دفعه که بازی میکنی با توجه به اینکه چه سندهایی دستت میاد و یا میتونی بخری، بازی تغییر میکنه. حتی با انتخاب اینکه چه ساختمونایی بسازی، کلا روند بازی، حتی نوع امتیازگیری، نمیگم لزوما برد و باخته، نوع امتیازگیری خیلی تغییر میکنه. ما خیلی این بازی رو بازی کردیم. فکر کنم که مثلا در واقع تکرارپذیری بالایی داره. 100% همینطوری. من به نظر میاد که شانس توی بازی خیلی خیلی قابل کنترله. در واقع اگر که بخوام دقیق بگم، حالا غیر از قسمت اول که اون 6 تا سند اولیه دستتون میاد، تقریبا بقیه بازی خیلی رو شانس نمیره جلو و میتونید مدیریتش کنید. حداقلش اینه که میشه مدیریت کرد. و همینطور که پرستو گفت ساختمان‌هایی که می‌سازید فوق‌العاده اهمیت داره، مخصوصا ساختمان‌های سیویک. ما
دفعات زیادی بازی کردیم، رو استراتژی‌های مختلفی رفتیم، ولی اگر که خیلی برید سراغ ساختمان رزیدنتال یه مشکلاتی پیش میاد. اگر خیلی رو ساختمان‌های کامرشیال برید جلو یه مشکلات دیگه پیش میاد. برای من باید یه در واقع ترکیبی از ساختمان‌ها رو داشته باشید و خیلی هوشمندانه از ساختمان‌های سیویکتون استفاده کنید. من همچنان تاکید میکنم که بازی به نظرم بسیار جذابه، بسیار ارزش خرید بالایی داره با توجه به کامپوننت، کیفیت و گیم پلی که داره. بنابراین اگر که تجربه این بازی رو دارید یا نظری در مورد گیم پلی داشتید لطفاً در کامنت ها با ما به اشتراک بذارید و مثل همیشه خوب باشید. خداحافظ.